درود بینندگان عزیز شبکه اجتماعی دلیر مالی، امیدوارم شما خوب و خوش و سلامت و بردم هستید. برای چی بردم؟ برای که امروز ما در مورد ورزش میگیم و یکی از ورزش‌های سر مخلص‌ترین این فوتبال است که ما عاشق فوتبال هستیم. به خصوص یک 4-5 سال اخیر ما شیفته بازیگران تا 16 ساله‌های کشور هستیم که اونجا همیشه سرمربی زین‌الدین رحیموف هستند و 16 ساله‌های ما را 2 سال پیش تا جام آسیا برآوردن و مقام دوم گرفتن و در جام جهان ما برابر ارژانتین و کامرون و اسپانیا بازی کردیم و امروز هم 16 ساله‌های نوبتی ما در جام کنفدراسیون آسیا در میدان خودمان بازی دارند و رقیب امروزهشان اولین رقیب قرقیزستان است و به قول بازی ننگکی ما را انتظار است. تماشا میکنیم. شرکت آینده درخشان که تاجیک بچه‌ها در ترکیه این شرکت را تأسیس دادن و برای آنهایی که میخواهند ویزای کاری به کشورهای اروپایی بگیرند توسط ترکیه به این شرکت مراجعت کنید. شما یک مدت که به ترکیه میرید بچه‌ها برای شما جای اقامت پیدا میکنند و جای کاری یک مدت در ترکیه نیست و البته باز کدام خدمت رسانی ها به دوش آنها است و شما کدام حجت ها را باید جمع کنین حتما از بچه‌های شرکت آینده درخشان بپرسین. و باز علاوه یک خوشخبر دیگر همین است که بچه‌های شرکت آینده درخشان برای شما پیشنهاد میکنند که تحصیل در دلخواه دانشگاه‌های ترکیه به سپردن امتحان. بازم میگم که معلومات بیشتر در جای شرح بیشتر از اپیسانی بگیرید. اینا گل. خب بیننده عزیز قسم اولی بازی به انجام رسید و بازی ما در 45 دقیقه 0-0 است و از روی نتیجه که من همچون مخلص این بازی تماشا کردم تقریبا 90% بازی در دست بچه‌های ما بود. متاسفانه مهمان‌ها یعنی قرقیزا صف حمایه را بسیار جدی قبیدن، سخت قبیدن. اونا همگی 2 حمله داشتن و یک حمله خیلی خطرناک، ولی ما بیشتر از 10-15 حمله داشتیم که متاسفانه ما در خط حمله مشکل داریم چون مهمان‌ها همیشه در دفاع نشستن. انتظار داشتم قسمت دوم که در قسمت دوم بچه‌ها اقلاً کم از 3 گل باید به دروازه حریف وارد کنه چون در پیش ما را حریفای خیلی سرسخت چون ازبکستان و ایران انتظار است که اونا را ما میتونیم به حساب گل از همه بالا شیم، به حساب خال نه به حساب گل. برای ما باید به تیم همسایه کم از 3 گل وارد کنیم. قسم دوم انتظار میشیم.
خب بیننده عزیز قسمت دومی بازی ما به انجام رسید و تابلویی که میبینید 2-0 است. ما 3-0 اقلا میخواستیم چون یک روز پیش از این بازی قرقیزا بازی داشتن الکی 1-1 مساوی انجام دادن با افغانستان و یعنی قوه آنها الکی از لحاظ جسمانی کمی کمتر شده بود و بازی بچهای ما بار اول بود باید اقلا ما 3-0 میبردیم چون امروز ازبکستان 6-0 به افغانستان غلبه کرده است. هرچند ازبکستان 2 گل دارد به دروازه خود ولی این 6-0 الکی 4 گل بالا است. هرچند ازبک‌ها 2 بازی هم داشتند. خلاصه بازی بچه‌ها خوب بود ولی قناعت کننده ما از این بیشتر میتونستیم گل زنیم. یک مشکلی که از نظر طرف بود البته متخصصا بود بهتر میدونن همین است که بچه‌ها یکتازی میکردن زیاتر در میدان، یعنی به قول اگر با تاجیکی بعد بگم کوچگی بعد خودم میگفتن به قول دیگرو توپ نمیپرستن که دیگر کس گل زند. خب در برابر بازی خوبه که بچه‌ها امروز نشان دادن هرچند قناعتمند نبودیم ولی برد داشتیم. براو مبارک آفرین. همیشه تیم 16 ساله تحت راهبری سرمربی زیندین کریم همیشه زیندین رحیم فنیخترش مزار زیندین رحیم همیشه به پیش است. برای همه هیئت مربی سپاس میگیم، برای بچه‌ها سپاس میگیم ولی متاسفانه چیزی که امروز ما رو ناراحت کرد در ورزشگاه یگانه چیزی که ناراحت کرد همین کرسی هایی که خیلی فرسوده است. ما امیدوارم که هر چیز زودتر به ورزشگاه نو میگذاریم. متاسفانه ساختمانش مان شد ولی همین کرسی ها خیلی خسته کننده است دیگه، ناراحت کننده است، شکسته ریختگان و فرهنگ مخلصی ما هم خیلی بد است. شما مثلا شما ببینید چه خیلی دانه های افتاب پرست همه چی پرت افتاده است. من بسیار خواهش میکنم از یک و یک بیننده ها از یک و یک هموطن های عزیز که وقتی که میایم به ورزشگاه لطفاً دانه آفتاب پرست این جای فوتبال است، بله جای پوشیده‌اش نیست ولی با خودمون همین گونه یک بسته بگیریم که دانه آفتاب پرست اون پسمانده‌اش داخل همین پرتویم یا همون بوتلیمون با خودمون بیرون براریم یا همین پس پرتابی که هست با خودمون از همینجا بیرون براریم. پرتو در بیرون هست. خواهش میکنم که یکم فرهنگ مخلصیمون هم بالا کنیم تا اینکه به ورزشگاه نو هر وقتی که رفتیم خدا کنه ساختمانش باز ادامه یابد دیگر با چنین حالت‌ها رو برو نشیم. در ادامه با ما بازی با افغانستان انتظار است، بازی با ازبکستان و بازی با ایران. خدا کنه که بچهای ما در این بازی پیشگام باشن و در رده اول جا بگیرن. برار با بچه‌ها زنده باد، صلح و آرامش در دنیا و در تاجیکستان. پدرود تا درودهای دیگر. و از همه نفرانی که میخوان در صفحه دلیر معامله مال و محصولات شرکت کارخانه ادارهشون تبلیغ کنن مرامت با این رقم ها زنگ زنید 934 41 62 63.